یکی از جذابترین و پر استفاده ترین گجت های روز دنیا همین ساعت های هوشمنده که روی دست ما هست. قراره که امروز از اولین ساعت هوشمند تا الانی که توی بازارش هستیم و براتون توی آیفاتک بگیم و قراره برندایی که مطرحن توی بازار توی قسمت ساعت هوشمند رو با هم بررسی بکنیم و ببینیم کدومشون بهتره. سلام و درود به آلفاتکی های عزیز و بزرگوار. چطورین بچه‌ها؟ احوال شما؟ من امیرم. منم مجید. خیلی خوش اومدید به ویدیوی جدید خودتون و چنل خودتون. امروز قراره چی کار بکنیم؟ امروز قراره از اولین به قول از انسان‌های اولیه ما قبل تاریخ و تا الان در مورد ساعت‌های هوشمند به شما بگیم. از کجا بوده، ایدهش چی بوده، نمیدونم کی درست کردن ساعت‌های هوشمند و انقلابش کی بوده و الانی که به تاریخ 6 آذر 1403 ما اینجا نشستیم، کسی میخواد ساعت بخره، برنده چیه؟ چی بخره؟ اولین ایده خب و اینکه آقا کلا اومد که آقا یه سری داده ها رو روی ساعت ذخیره بکنه 1970 بود و دیگه کم کم شکل گرفت و برند کاسیو سیکو اومد و یه دونه ساعت به اسم سیکوی پولسار NL301 اومد و کلا میتونست داده ها رو روی خودش ذخیره بکنه و دقیقاً سالی که معرفی شد و اومد توی بازار 1982 بود و دیگه کم کم داشت میرفت شکل میگرفت ساعت ها یه سری چیزای بیشتری رو روی خودشون ذخیره بکنن. میرسیم به دهه 1980 تا 1990. تو این بازه 10 ساله‌ای که بود شرکت کاسیو اومد یه سری ساعت‌هایی توی بازار معرفی و تولید کرد که ماشین حساب داشتن، قابلیت یادداشت و چه میدونم حتی قابلیت بازی کردن هم داشتن و دیگه اینجا بود که یه جرقه خورد تو سر شرکت‌هایی که میخواستن یعنی کار میکردن یا حالا بعد تأسیس شدن و جرقه رو خورد که آقا همچین چیزی هم میشه پر و بالش داد که بشه ساعت‌های هوشمندی که الان رو دست همه ماها هست. یه 10 سال که بیایم بالاتر 2000 که شروع شد خب ساعت‌هایی اومدن روی بازار که با سیستم عامل مایکروسافت و اینجور چیزا همکاری داشتن. شرکت IBM با شرکت سیتیزن اومد و با هم یه همکاری شروع کردن و یه سری ساعت تولید کردن و روانه بازار کردن که دیگه راحت شما یه سری قابلیت‌های پیش نیاز که الان روی همه ساعت‌ها هست از اونجا شروع شد و بخوایم بگیم دیگه عصر ساعت‌های هوشمند و دیجیتال دیگه از اون موقع استارتش خورد. تو سال 2003 یه شرکتی اومد به اسم فسیل و ساعتی داد داخل بازار که مثل یه کامپیوتر کوچیک بود که میتونستی روی دستت بذاری، اما خب به علت وزن زیادی که داشت نمیتونستی تو طولانی مدت فکر کن مثلا همچین چیزی بذاری روی دستت. کابل سی تو سی افتاد و به خاطر همین زیاد موفق نبود و اومدیم جلوتر تا رسیدیم به سال 2010 که دیگه غولا کم کم سر کلهشون پیدا شد. آره دیگه از اینجا به بعد شد که دیگه انقلابی شد توی ساعت‌های هوشمند و دیگه 2010 به بعد دیگه ما شرکت‌هایی مثل سامسونگ و اپل و اینجور چیزا رو ما می‌دیدیم که اومدن ساعت تولید کردن و دقیقاً سال 2012 بود که یک شرکتی به نام پیبل اومد و ساعت تولید کرد و سال 2013 سامسونگ اومد روی بازار و ساعتهایی با نام اختصاری سامسونگ واچ جیر اومد توی بازار و 2015 هم که اپل واچ های معروف الان اومد روی بازار و دیگه کم کم شروع کردن برندهای دیگه مثل شیائومی و هواوی و اینجور چیزا اومدن روی بازار. حالا اینکه الانی که ما هستیم چه ساعتایی بخریم، چه برندهای خوبه، چه امکاناتی دارن و چه امکانات اصلا به درد ما میخوره و اینجور چیزا قراره که الان با هم بررسی بکنیم. چون وقتی بخوای ساعت بخری اولین چیزایی که توی ذهن شما میاد یکی سامسونگ واچه، همون گلکسی واچ و یا خود اپل واچ ها که دیگه یه جورایی بخوام بگم لوکس ترینا و بهترین ساعتایی که شما میتونید داشته باشی. حالا اگر گوشی اپل داری حتما اپل واچ و اگر گوشی سامسونگ داری حتما سامسونگ واچ تهیه بکن. دیگه قابلیت‌های فوق‌العاده خیلی خاصی دارن که دیگه جدیدن دارن قند خون و اکسیژن خون و نمیدونم اینجور چیزا هم باهاش اندازه میگیرن و بیشتر دارن میرن روی رویه سلامتی و از اون طرف بیشتر روی ورزشی و ورزشکارا خیلی از این ساعت استفاده میکنن و همچنین یه قابلیتایی که آقا داخل گوشی هست و دیگه اومدن کوچیکش کردن گذاشتن داخل
این ساعت. اپل واچ و سامسونگ واچ که دیگه اونجوری براتون قابل تعریف کردن نیست که دیگه همه میشناسن. اپل واچ ها که دیگه ما سریای SE داریم، سری خود اپل واچ رو داریم و سریای اولترا داریم که اولترا خب باتریاش بزرگتره و بهتره و از نظر مقاومت و اون حسگرای مثلا آقا حسگر دما، حسگر نمیدونم عمق، اینجور چیزا خیلی پیشرفته تر شده و خب میدونید که قطرش هم بزرگتره. اون دیگه بستگی به سلیقه خودتون داره. اگر هم دوست داشتین بالای 40 تومن هزینه بکنین واقعا ساعت بی‌نظیریه، ولی بازم میگم مگر گوشی آیفون داشته باشه. گلکسی های سامسونگ هم که خب دیگه اونم میگم باز نیاز به تعریف نداره، روانه بازار خیلیا، ولی خب یه فرقی که با اپل واچ داره اینه که گردن و جدیدن هم اومده سری اولترا گذاشته که خب باتریش بهتره، باز اونم حسگرش بهتره و واقعا از نظر قابلیتی و اینکه آقا مثلا بگیم هنگ بکنه یا حتی از لحاظ بدنه ضد آب بودن و اینجور چیزا واقعا هر جفتشون بی‌نظیرن. حالا آقا ما نخواستیم اینقدر هزینه بکنیم، بعد بریم سراغ برندهای دیگه مثل جی تب، مثل QCY، حتی خود شیائومی که اینا مدل‌های مختلفی توی بازار دارن. ما همیشه گفتیم اگر ساعتی میخواید که ارزم به حضورتون مثلا فقط برای سلامتتون باشه باید برید سمت میبندهای شیائومی که حالا ظاهر مستطیلی شکل تقریبا بیضی شکل، مستطیل چه بیضی شکل هم و روی دستتونه، فقط نوتیف بهتون نشون میده و متخصص اینن که سلامت شما رو بسنجن که توی حالتهای ورزشی چه قند خون چه ضربان قلب و این داستانا. اما شما میای میخوای یه ساعتی بخری که گوشی دومت یا حتی مثلا نوتیفات یا حتی بتونی قابلیت مکالمه داشته باشه، ببینید اکثر ساعت‌ها دیگه تقریبا دارن. تنها تفاوتی که توشون هست و قیمتشون میبینید بالا پایینه، یک به خاطر برند، دو دقیق بودن سنسورها و سه به شدت به خاطر CPU و صفحه نمایششونه که اینا رو متمایز میکنه و از لحاظ قیمتی بالا پایین میشن. حالا اینکه چه برندایی خوبن و بخواید بخرید، ببینید یه سری برندها همشون یکی هم، فقط به خاطر فروش و بازاریابی چند تا شدن. مثلا خود شیائومی الان خودش رو داره، میبرو رو داره، آیمی لب رو داره، هایلو رو داره، QCY رو داره و گلوریمی رو داره، امیزفیت هم داشته. همه اینها رو هست که حالا طراحی‌ها و امکانات مختلفی داره که بر اساس نیازتون میتونید تهیه بکنید. برای مثال بخوام براتون بگم آقا ساعت‌های خود شیائومی سری S داره خب و سریای ردمی و سریای میبند داره. میبندشو که امیر برامون کامل توضیح داد. سریای ردمی یه مقداری شبیه ساعت‌های بقیه‌ن، استفاده خیلی معمول داره، ولی چیزی که ما اونجوری دستمون اومده معمولا عمر زیاد خوبی ندارن، ولی خب از نظر کیفیت ساخت، صفحه نمایش و بدنه واقعا بی‌نظیرن. ساعت‌های خود شیائومی هم ما اینجا سری اس که داریم خب قیمت هولوش حداقل 4-5 تومن شروع میشه و باز اونا کیفیت ساخت فوق العاده دوام و از نظر CPU و اینا واقعا قویان، ولی اصلا به پای اپل واچ و سامسونگ واچ نمیرسن. اون قابلیتایی که باید داشته باشه رو ندارن. هواوی هم بخوام براتون بگم هم آنر داره، هم سری بند داره. اون باز یه مقدار از شیائومی کیفیت ساختش خیلی بهتره و یه مقدار کلاسیک تره. برای کسایی که کلاسیک باز باشن و از نظر حسگرای سلامتی واقعا به نظرم از خود شیائومی قوی تره. البته که ساعت‌های هواوی و شیائومی و غیر از اپل واچ و گلکسی واچ به هر گوشی بخواید میتونید وصل بکنید، ولی برای اپل واچ اونا که دیگه قضیه شداست مخصوص خود گوشی‌های سامسونگ و اپل. سراغ برندهای دیگه بریم. الان برندهایی که توی بازار هست و ما معرفی میکنیم چه از نظر ظاهر چه از نظر امکاناتی که دارن، امیر برامون بگو چیه که بچه‌ها هم بدونن میخوان هزینه بکنن، بدونن اومدن توی آلفاتک این هزینه‌ای که میخوان بکنن با دل قرص هزینه بکنن. ما 3-4 تا مدل داریم توی بازار که بهتون پیشنهاد میدیم. از زیر برندا سعی میکنم بهتون بگم. اون برندا که قاعدتا خوبه. میبرو، گلوریمی جدیدن واقعا ساعت‌های خوبی میزنه و جی تب و سری بعدی QCY. اینا معمولا ساعت‌هایی میزنن که فارسی ساپورتن، قابلیت مکالمه دارن، حداقل توی رنج قیمتی بالا ضد پاشش آبن، حالت‌های پایش خواب و سلامتی رو کامل ساپورت میکنن و انتخاب‌های خوبی میتونن باشن. دیگه بسته به بودجه و طراحی که مد نظر شماست میتونید ساعت رو
انتخاب بکنید. و یه موضوع دیگه ای که هست اینه که این وسط یه سری ساعت ها اومدن مثل سری های اچکا که طرحهای اپل واچ بودن. آیا خوب بودن یا نه؟ آره، سری های اولی که دادن توی بازار خوب بودن. HK9 Pro، HK9 پرو اولترا بود فکر کنم، پلاس فلان. آره اونا خوب بودن 15. ولی بعد که دیگه این پرو مکس و چت جی پی تی و حافظه و اینا گذاشت روش خیلی مشکل پیش اومد واسهشون. و الان پیشنهاد میکنیم بخرین یا نه پیشنهاد نمیشه، چون هر چی که از قدیم هست اینا دیگه تولید میشه از قبل و ممکنه باتریاش خراب باشه و به زودی از بین بره، پس هزینه‌ای واسش نکن. این وسط بعد از اینکه این برند متفرقه رو میذاریم کنار، یه سری ساعت‌ها هستن که سیم کارت خورن، اونا رو ما پیشنهاد نمی‌کنیم. به چه علت؟ به خاطر اینکه آقا این ساعت کوچیکه، شما نمیتونی همه چیز رو روش داشته باشی. یه حافظه خیلی کوچیک داره، شما قراره سیم کارت رو بذاری روش و برنامه نصب بکنی روش، این بهش فشار میاد و کاملا اگه به درد بخور باشه هم خیلی عمر مفیده پایینی داره، یک بار مصرف. شما نمیتونی حسابی روش باز بکنی و اگر هم خواستی بخری که ما پیشنهاد نمی کنیم، قطعاً باید توجه به این داشته باشی که آقا رجیستری این تکلیفش چیه، واسط رجیسترش بکنن. یه ما بیشتر آنتن نمیده. آره. حالا مجید این ساعتایی که ما معرفی کردیم سریع واسمون بگو که کدوم برن واسه چه سلیقه‌ای خوبه. آره همین کپیا که گفت معمولا برای کسایی خوبه که آقا نمیخوان اونقدر هزینه بکنن ولی شکل و قیافش عین اون باشه. میگم یک بار مصرفه، واقعا اونجوری نمیشه بخوای روش بعد روش مانو بدی و نمیدونم روش حساب بکنی. و ساعتای سیم کارت خورم خب یه سریا هستن یه جایی میرن مجبورن، مثلا آقا طرف سربازه یا مثلا برای سر کارش مجبوره نمیتونه آقا گوشی دستش بگیره ولی ساعتو میتونه سال نهایت خیلی خوب بهت کار بده، 2 سال بیشتر نمیتونی استفاده بکنی. بریم سراغ برندهای دیگه که دیگه خب برندن، سراغ جیتاب و نمیدونم زیرشاخه‌های شیائومی. اول بریم سراغ زیرشاخه‌های شیائومی که میبرو، آیمی لب و آیمی لب و میبرو یه جورایی بخوام بگم دستشون گردن هم بود، ولی از نظر طراحی یه مقدار میبرو خوشگل‌تر بود، ولی بعد از یه مدتی برنامه‌اش هنگ می‌کرد، نمیدونم وصل نمی‌شد، بعد هی میرفتی داخل برنامه‌اش، از نظر نرم افزاری مشکل داشت و بعد از هولوش یک سال هم بعضی وقتا ما بوده که یهو ساعت خاموش می‌شد و میسوخت و سی پی یو دیگه قابل استفاده نبود. ساعت‌های آیمی لبم اونجوری زیاد نمی‌شد روش مانو بدی چون یه امکانات فوق‌العاده پایین داشتن، ولی خب از نظر کیفیت ساختی و محکمی اوکی بودن و اونجوری بخوام بگم رفرش ریت و نرم بودن و اینجور چیزای خاصی نداشتن یا حتی نمایشگرهای فوق‌العاده‌ای نداشتن، قیمتشون هم پایین بود معمولا برای دست بچه‌ها و اینا که میگم الانم توی بازار الان خیلی کم شده. ساعت‌های بعدی که دیگه خب مثل Amazfit بیشتر روی سلامتی و قابلیت‌های ورزشی تمرکز داشت، از نظر بدنه، جنس ساخت و حتی اون حسگرای سلامتی واقعا بی‌نظیره. اگه کسی میخواد تخصصی ورزشی کار بکنه و سری میبندای خود شیائومی نباشه، سری میبندم که امیر کامل برامون توضیح داد، خود قابلیت‌های ورزشی و سلامتی بیشتر مانور داره، یعنی آره دیگه 100% مانور داره. سریای ردمی هم نمیدونم اصلا ردمی چرا شیائومی میزنه، اصلا اینجا حداقل بازاری نداره دیگه. آره اونجوری همچین جذب نمیکنه چون برندهای دیگه هست، ولی خب اگر جایی دیدی از قیافش خوشت اومد اوکیه، واقعا ساعتیه که میشه روش حساب کرد ولی بازم طولانی مدت نمیشه. سراغ ساعت‌ها و برندهای دیگه بریم. جیتاب هست و سی ام اف های ناتینگ هست. گلورمی هم راستی از قلم افتاد که مال خود زیرشاخه شیائومی که سال 2022 کلا این برند تأسیس شد و همکاری میکنه با شیائومی. واقعا ساعت‌های گلورمی از نظر کیفیتی خیلی خوبه. ساعت کیوسی هم باز از قلم افتاد، برام توضیح بده امیر جان. ساعت کیوسی ساعت خوبیه، برند مدل‌های خیلی خوبی هم داخل بازار داره. یکیشون رو بخوام واسهتون مثال بزنم مدل جی اس 2 شه که یه صفحه نمایش خیلی کرو و خوشگل داره از گوشه ها و بالا و پایین و امکانات ساعت‌های هوشمند داره، سلامت و پایش‌خواب و فلان و اینا، قابلیت مکالمه داره، فارسی ساپورت هم هست و انتخاب خوبی میتونه باشه توی ساعت‌های اقتصادی اگر بخواید یه ساعت هوشمند داشته باشید. سی ام اف هم که دو تا طراحی کلا داره، یه مربع یه گرده که گردش هم حالت بنتنی داره، میتونید تغییرش بدید و ازش استفاده بکنید و کلا طراحی مینیمالی داره که اونم فقط واسه، یعنی ترجیحاً پیشنهاد میشه واسه کسایی که ناتینگ دارن، چون یه چیزیه مثل هولوش گالاکسی واچ و اپل واچ ها. برندی هم که میمونه دیگه جیتابه که هم طرح اپل واچ داره هم ساعت‌های کلاسیک داره که سری مثلا FT8 و FT8 Pro
پرو و اینا خود طرحهای اپل واچن، ولی یه سری ساعت‌های FT داره که اونا هم طرح کلاسیک دارن که مناسب کسایی که مثلا کوچ شلواریان و شیک و رسمی میرن این ور اون ور. اونا هم انتخاب‌های خوبی ان و توی بازه زمانی دراز مدت ما که مشکلی حداقل ندیدیم. اگه شما داشتید و مشکلی داشتید حتما تو کامنت‌ها واسمون بنویسید. دیگه ساعت هوشمند دیگه تموم دیگه. آره دیگه کلا سفره‌اش هم جمع نورمون تموم شد آره. هم ساعت هوشمند تموم شد. شما واسمون بنویسید بودجهتون چقدر، چه ساعتی می‌خواید بخرید، اگه راهنمایی بیشتری می‌خواید نمیدونید چه مدلی انتخاب بکنید بودجهتون رو تو کامنت‌ها واسمون بنویسید، ما بهتون کمک می‌کنیم و راهنمایی بهتون میدیم. یا حتی اگه مشکلی چیزی داشته باشین ساعتتون هر مشکلی برنامه‌اش مشکل داره یا اصلا میگی آقا می‌خوام کادو بخرم هر چی برامون کامنت کنید، ما اینجاییم که به اینا جواب بدیم. بله. کلا اومدیم سفره ساعت هوشمند رو از اول تا آخر تا الان براتون جمع کردیم. چرا؟ چون ما به فکر شماییم که آقا این دوریالی که می‌خوای هزینه بکنی جایی درست هزینه تمام بکنی. شده رفت. این چنل رو سابسکرایبش بکن. بکن. حتما هم این ویدیو رو لایکش بکن و کامنت هم برام بذار که خیلی به ما انرژی میدی. خیلی دوستتون داریم، خیلی مراقب خودتون باشید. بچه‌ها ما شما رو بی‌نظیر خیلی 26 7 سالشونه. دوستای عزیز، آره. داداشای گلم ما شما رو خیلی دوست داریم. دوست داریم. آبجیای عزیز ما خیلی دوستتون داریم، مراقب خودتون باشید و خدا نگهدار. خداحافظ.